ویدیو درباره پول است، درباره باز شدن گره‌ها، درباره موفقیت، درباره فرصت‌هایی که زندگی جلوی پایمان می‌گذارد. ولی پیش از همه اینها درباره بدن است، درباره انتخاب و درباره همان نقطه‌ای که دریافت در درون شکل می‌گیرد. جایی که هنوز چیزی در بیرون عوض نشده، اما مسیر درون تغییر کرده است. این ویدیو قرار است زاویه نگاهت را عوض کند. تا حالا به این توجه کرده ای که وقتی ما آدم‌ها از خواسته هایمان حرف میزنیم دقیقاً در چه وضعیتی هستیم؟ بیشتر ما چشم به بیرون داریم، منتظر یک تماس، منتظر یک پیام، منتظر پول و یا تغییری که قرار است از راه برسد و همه چیز را جابجا کند. انگار درون انسان یک جمله آرام تکرار می شود: اول باید چیزی بیرون تغییر کند تا من آرام بگیرم. اما وقتی به تجربه های واقعی نگاه می کنیم، الگوی دیگری خودش را نشان می دهد. قبل از آن که نتیجه دیده شود، قبل از آن که شرایط بیرونی تکان بخورند، اینجا یک چیز تغییر کرده و آن وضعیت درونی فرد است. در حد اعتماد به حضور خود، در حد حس بودن در جهان و در نوع حالتی که بدن با آن نفس می‌کشد. اینجا همان نقطه است که مسیر تغییر می‌کند. وقتی کسی در حالت خواستن باقی می‌ماند، حتی اگر افکارش پر از امید باشند، در عمق وجودش هنوز پیامی فعال است: من در انتظارم. و این پیام فقط در ذهن نیست، در رفتار او دیده می شود، در انتخابهایش، در واکنشها و در سرعت تصمیم گیری هایش. خواستن معمولاً با یک کشش درونی همراه است، کشش ظریفی که بدن آن را حمل می کند. اما دریافت از جایی شروع می شود که این کشش، این تمنا برای لحظاتی آرام می شود. در این لحظه فرد خواسته‌اش را فراموش نکرده، بی تفاوت نشده، کنار هم نکشیده. فقط درونش به حالتی نزدیک شده که انگار خواسته‌اش اکنون دریافت شده است. و این فقط یک فکر تازه نیست، یک تغییر در حالت وجودی اوست. و درست همین جاست که اتفاق اصلی رخ می دهد. رفتار آدم شروع به تغییر می کند قبل از آن که حتی خودش متوجه شود. تصمیماتش نرمتر می شوند، واکنشهایش از آرامش می آیند، توجهش به چیزهایی جلب می شود که پیش از این اصلاً وارد میدان دید او نمی شدند. این تغییر حاصل تمرکز آگاهانه نیست، از جابجایی فیلترهای درونی انسان می آید و جهان همیشه از مسیر همین فیلترها پاسخ می دهد. در این نقطه مسیر زندگی آرام آرام تغییر جهت می دهد، بدون فشار، بدون شتاب و بدون جنگیدن. فرد هنوز نمی داند دقیقاً چه چیزی در راه است، اما بدن او دیگر در حالت اضطرار نمی سوزد و همین فاصله ظریف بین دو حالت نمیدانم چه می شود و در عجله هم نیستم جایی است که دریافت شکل می گیرد. حال سوال اینجاست: چرا بعضی تجربه ها درست در همین حالت خیلی سریع پاسخ می گیرند؟ چرا بعضی آدم ها در یک بازه کوتاه وارد جریان می شوند و چرا این وضعیت قابل تکرار است؟ تا حالا شده قبل از این که حتی بفهمی که چه تصمیمی گرفته ای، چیزی را احساس کنی، بدنت واکنش نشان بدهد، نفس عمیق‌تر شود، فشار از روی سینه برداشته شود یا حس کنی چیزی در درون تو آرام گرفته بی آنکه حتی بدانی چرا؟ این اتفاق تصادفی نیست. جو دیسپنزا بارها به این نکته اشاره می کند. بدن آینده را زودتر از ذهن تشخیص می دهد. بدن با تحلیل کار نمی کند، با حافظه زندگی می کند. سالها تجربه، سالها تکرار و سالها انتظار، نگرانی، امید، ناامیدی
همه در بدن ذخیره شده اند. در ریتم تنفس‌های تو، در تنش عضلاتت، در ضربان قلبت، در نحوه ایستادن و حرکت کردن. برای همین است که وقتی تغییری واقعی قرار است اتفاق بیفتد، بدن زودتر از ذهن واکنش نشان می‌دهد. ذهن هنوز در حال سبک سنگین کردن است، ولی بدن با این سوال مشغول است که این فضا آشناست یا تازه است. حال اگر کسی سالها در حالت بقا زندگی کرده باشد، بدنش به بقا عادت کرده، به فشار، عجله، پیگیری مداوم، نگرانی از عقب ماندن. همه اینها زبان طبیعی بدن شده اند و حالا تصور کن برای اولین بار فرد وارد وضعیتی می شود که در آن فشار و کنترل کمتر است. عجله هم در کار نیست. در این لحظه بدن مکث می کند. ذهن امکان دارد بگوید این یک روش جدید است، اما بدن می گوید من این فضا را نمی شناسم. حال اگر فرد در همین نقطه بماند و این حال را حفظ کند، بدن شروع به یاد گرفتن می کند. یاد می گیرد که می شود بدون تنش هم ادامه داد. می شود بدون حالت بقا هم زندگی کرد. می شود بدون فشار حرکت کرد. این یادگیری بسیار ظریف است و بسیار تعیین کننده. چون درست همینجا سیستم عصبی وارد فاز تازه‌ای می شود و در این فاز مغز دیگر مجبور نیست مدام آینده را اسکن کند. دیگر لازم نیست سناریو بسازد یا برای خطرهای احتمالی آماده باشد. توجه آزادتر می شود و توجه آزاد یعنی انرژی آزاد. حال وقتی انرژی آزاد می شود، درک تغییر می کند. آرام، بی سر و صدا و پیوسته فرد شروع به دیدن چیزهایی می کند که قبلا از کنارشان رد می شد. حالا شروع به شنیدن حرفهایی می کند که قبلا اهمیتی نداشتند. انتخابهایی که قبلا اصلا وارد ذهنش نمی شدند. این تغییرات تصمیماتی حساب شده نیستند. اینها نتیجه تغییر وضعیت بدنند. برای همین است وقتی از بعضی ها می پرسی چطور این مسیر برایت باز شد، جواب دقیقی ندارند. چون مسیر با فکر شروع نشده، از بدن شروع شده. اینجا باید لحظه‌ای مکث کنیم. اگر بدن نقش اصلی را در ورود به این هماهنگی دارد، پس چه چیزی باعث می شود بعضی تغییرات، بعضی تجربه ها بدن را خیلی سریع وارد این وضعیت کنند و بعضی تجربه ها هیچ اثری نداشته باشند؟ چرا بعضی آدم ها در یک بازی کوتاه وارد جریان می شوند و بعضی فقط گوش می دهند و عبور می کنند؟ این سوال دروازه فصل بعد است. اما قبل از رفتن نکته مهم را باید ببینیم. وقتی بدن برای اولین بار طعم امنیت را می چشد، ذهن عقب می ایستد، چون دیگر لازم نمی بیند فرمانده باشد. سالها ذهن برای آنچه شرط بقا و زنده ماندن می داند تصمیم گرفته. تصمیمات سریع، تصمیمات محافظه‌کارانه، تصمیماتی که بر پایه تجربه‌های دردناک گرفته شده اند. در این الگو این ذهن است که همیشه جلو دویده. اما وقتی بدن آرامتر می شود، مرکز تصمیم جابجا می شود. حال احساس درونی جای تحلیل عصبی را می گیرد و این همان چیزی است که خیلی ها نامش را شهود می گذارند. شهود همان اطلاعاتی است که از فیلتر ترس عبور نکرده، سانسور نشده و به بدن وارد شده‌اند. در این وضعیت رفتار آدم تغییر می کند. قبل از اینکه نتیجه‌ای دیده شود، عجله کمتر می شود. انتخاب‌ها دقیق تر می شوند. پاسخ‌ها دیگر از روی اضطرار نیستند. چون بدن دیگر از روی ترس انتخاب نمی کند. فرد هنوز فرصت‌ها را می بیند، اما نیازی نمی بیند فوراً به آنها چنگ بزند.
چون در وجودش اضطرار نجات و عجله‌ای وجود ندارد و این تغییر رفتار همان مرحله است که خیلی زودتر از تغییر بیرونی اتفاق می‌افتد. دریافت اول در تصمیم گیری‌های ریز و روزانه شکل می‌گیرد. در نحوه پاسخ دادن، در انتخاب کردن، در مکث کردن. زندگی ممکن است از بیرون عادی به نظر برسد، اما کیفیت حضور تو فرق می کند و در ادامه همین فضا مغز وارد الگوی آلفا می شود. آلفا یعنی ذهن در حالت دریافت است و وقتی این اتفاق می افتد مسیرها واضح تر دیده می شود. مثلا پول فقط عدد نیست، پول جریان است، مسیر است. وقتی بدن از حالت بقا خارج می شود، این جریان دیده می شود. برای یکی در قالب پیشنهادی که قبلا نادیده می گرفت، برای دیگری در قالب ارتباطی که قبلا جرأت پاسخ دادن به آن را نداشت و برای دیگری در قالب باز شدن گرهی قدیمی رخ می دهد. اینها جادو نیستند، اما همزمانند و همزمانی نشانه مقاومت کمتر توست. اینجا معمولاً یک خطا رخ می دهد. بعضی ها می خواهند این حالت را نگه دارند، تکرارش کنند و آن بچسبند، اما این وضعیت با چنگ زدن پایدار نمی ماند. پایداری از جای دیگری می آید. از تکرار انتخاب‌هایی که با بدن تو هماهنگند، از قطع عادت‌هایی که بدن را دوباره به حالت کمبود برمیگردانند و از توجه به چیزهایی که انقباض می‌آورند. اینجا وارد فاز بعد می‌شویم، یعنی پایدارسازی مدار دریافت و بعد از آن خیلی آرام به نشانه‌ها می‌رسیم. این بخش را من با یک سوال شروع می‌کنم. چرا بعضی تجربه‌ها خیلی زود جواب می‌دهند؟ آیا تا به حال برای تو پیش آمده که کاری را انجام دهی که خیلی ها قبل از تو انجام دادند، اما نتیجه تو فرق می کند؟ نه اینکه بیشتر تلاش کرده ای یا باهوشتر بوده ای یا اینکه شرایط بیرونیت بهتر بوده، اما انگار برای تو چیزی زودتر از بقیه سر جایش نشسته. این سوال مهم است، چون اگر جوابش را بفهمیم میفهمیم که چرا بعضی آدم‌ها بعد از یک تجربه کوتاه و بعضی بعد از سالها تلاش به نتیجه میرسند. جو دیسپنزا یک جمله کلیدی دارد. او میگوید تغییر واقعی وقتی شروع می شود که بدن زودتر از ذهن وارد وضعیت تازه شود. ذهن می تواند 1000 بار قانع شود، اما بدن اگر همراه نباشد همه چیز در حد ایده باقی میماند. حالا تفاوت کجاست؟ بعضی تجربه ها مستقیم با بدن حرف میزنند، با ریتم، با صدا، با حس، با فضا. این تجربه ها اول سراغ تحلیل نمی روند، سراغ توضیح هم نمی روند، اول سراغ قانع کردن هم نمی روند. اول بدن را جابجا می کنند. وقتی این اتفاق رخ دهد ذهن عقب می ایستد، چون دیگر لازم نیست همه چیز را کنترل کند. دیگران کشش عصبی وجود ندارد، دیگران عجله پنهان نیست، دیگران نیاز فوری برای ثابت کردن چیزی دیده نمی شود. این همان جایی است که خیلی ها بعداً می گویند نمیدانم چرا، ولی حس می کنم درست می شود. این حس از کجا می آید؟ از اینکه بدن برای اولین بار وارد حالتی شده که در آن بقا محور اصلی نیست. وقتی بدن از حالت بقا بیرون می آید، رفتار هم تغییر می کند. آدم انتخاب‌های کوچکتری می کند، ولی دقیق تر. به بعضی تماس‌ها جواب نمی دهد. به بعضی پیشنهادها زود بله نمی گوید. به بعضی مسیرها که قبلا هیجان انگیز به نظر می رسیدند دیگر کشش ندارد. اینها تصمیمات بزرگ نیستند، اما جهت را عوض می کنند و جهت که عوض شود نتیجه دیر یا زود خودش را نشان می دهد. اینجا یک سوء تفاهم رایج وجود دارد. ما اغلب فکر می کنیم این تجربه ها جواب می دهند چون ما را امیدوار می کنند، در حالی که امید در اینجا عامل اصلی نیست.
عامل اصلی این است که بدن برای چند دقیقه از حالت آماده باش خارج می شود و وقتی بدن در آماده باش نیست، مغز وارد حالت دریافت می شود. دیسپنزا از این حالت به عنوان ورود طبیعی به الگوی آلفا یاد می کند که این خود نتیجه آرام شدن سیستم عصبی است. در این وضعیت ذهن راه ها را می بندد، دیگر خیال بافی نمی کند، رویا پردازی هم نمی کند، بلکه مسیرهای واقعی را می بیند. برای یکی این مسیر مالی است، برای یکی تصمیم شغلی و برای یکی یک ارتباط است. همه چیز همزمان جادویی به نظر می رسد، اما در واقع فقط مقاومت تو کم شده و وقتی مقاومت کم می شود، چیزهایی که همیشه بودند بالاخره دیده می شوند. حالا سوال مهم این است: اگر بعضی تجربه ها می توانند در مدت کوتاه بدن را وارد این وضعیت کنند، چرا این حالت برای خیلی ها پایدار نمی ماند؟ چرا بعضی آدم ها بعد از یک دریافت خوب، بعد از یک باز شدن واقعی، دوباره آرام آرام به همان نقطه قبلی بر می گردند؟ برای پاسخ بهتر است از حرفهای کلی فاصله بگیریم و به چیزی نگاه کنیم که همینجا جلوی چشم ما رخ می دهد. در همین کانال تا به حال ویدیوها و مدیتیشن های زیادی منتشر شده‌اند که برای بعضی فقط شنیده شدند، برای بعضی حس خوبی داشتند و برای بعضی زندگی ها تغییر کرده و حرکت واقعی ایجاد شده. بین همه اینها من یکی از آخرین نمونه ها را بررسی می کنم که واکنش ها به آن تا حد زیادی غیر عادی بود. ما ویبینار کوتاهی با عنوان پول در 48 ساعت با صدای کاوه داشتیم. ما قرار سیستم دریافت درونیمون رو روشن کنیم و اجازه بدیم جهان جواب بده. شفاف، واقعی و توی همین 48 ساعت. برای 48 ساعت آینده آماده ای؟ پس بزن بریم. انتظار اولیه مشخص بود، اما اتفاقی که افتاد برای خیلی ها فراتر از انتظار بود. پیام هایی که آمد الگوی مشترک داشتند. دریافت زودتر از آنچه تصور می شد. گاهی خیلی زودتر از 48 ساعت و حتی 24 ساعت اول. نه برای همه و نه به یک شکل، اما به اندازه زیاد که نشود ساده از کنارش گذشت. خیلی ها نوشتند زیر 48 ساعت دریافت کردم. اصلا انتظارش رو نداشتم. فقط گوش دادم، بعد تماس آمد. چکم پاس شد. پولی که گیر کرده بود آزاد شد. بعضی حتی نوشتند خودم هم باورم نمی شد ولی انجام شد. اینجا یک سوال جدی مطرح می شود. چه چیزی در این تجربه بود که برای تعداد زیادی بدن سریع وارد مدار دریافت شد؟ آیا می شود آن را تکرار کرد؟ این را نمی توان از زاویه دانستن یا از زاویه تکنیک بررسی کرد. چون اگر فقط مسئله فهمیدن بود، همه نتیجه می گرفتند. اگر فقط انگیزه بود، اثرها کوتاه می ماندند. پس یک عامل دیگر در کار است و آن وضعیتی است که در بدن ایجاد شد. ولی بعضی ها نه. نکته اصلی همینجاست. کاوه در آن ویدیو قبل از اینکه ذهن را درگیر کند، بدن را وارد وضعیتی تازه کرد. ریتم صدا، لحن قاطع و تحکم‌آمیز، نبودن خواهش، نبودن انتظار، جملات کوتاه، تصاویر خاص، موزیک و فرکانس. بدن وارد نوعی هیپنوتیزم شد. پیام را اینطور گرفت: لازم نیست بجنگی. برای سیستمی که سالها در حالت بقا بوده، این پیام تکان دهنده است. جو دیسپنزا دقیقاً به همین نقطه اشاره می کند. می گوید وقتی بدن برای اولین بار وارد احساس امنیت می شود، مغز از حالت کنترل خارج می شود. در آن وبینار انرژی ها اوج گرفت. افراد احساس اعتماد به نفس پیدا کردند. بسیاری از شنونده ها از حالت درخواست خارج شدند و به طور حقیقی ثروت درون را حس کردند.
بدنها طعم یک وضعیت تازه را چشیدند و این همان لحظه است که دریافت میتواند اتفاق بیفتد. برای بعضی این تغییر فقط چند دقیقه طول کشید، اما همان چند دقیقه برای شکستن یک الگوی قدیمی کافی بود. وقتی بدن از حالت بقا خارج می شود، رفتار عوض می شود، اعتماد بالا می گیرد، واکنش عوض می شود، تصمیمات نرمتر می شوند و درست در همین فضاست که تماس ها می آیند، پیام ها می رسند، گره ها باز می شوند. همان چیزی که از بیرون به شانس شباهت دارد از درون هماهنگی است. حالا سوال اصلی این است: اگر چنین تجربه‌ای می‌تواند بدن را خیلی سریعتر وارد مدار دریافت کند، چرا این وضعیت برای همه پایدار نمی‌ماند؟ چرا بعضی‌ها بعد از یک دریافت خوب دوباره به همان نقطه قبل برمیگردند؟ مهمتر از آن، چطور می‌شود این حالت را از یک تجربه کوتاه به یک مسیر تبدیل کرد؟ این دقیقاً همان نکته‌ای است که در بخش بعد به آن پاسخ می‌دهیم. چه چیزهایی بدن را دوباره از مدار دریافت خارج می‌کنند؟ بعد از یک دریافت خوب، بعد از یک باز شدن، بعد از یک گشایش، بعد از یک همزمانی واضح، بسیاری از آدم‌ها جمله‌ای مشترک می‌گویند: نمی‌دانم چرا دوباره همه چیز کند شد. ظاهر زندگی شاید تغییر زیادی نکرده باشد، اما در درون یک چیزی آرام آرام جمع شده است. اینجا مسئله کمبود بیرونی نیست، مسئله بازگشت یک الگوی بدنی است. بدن خیلی سریع یاد میگیرد همانقدر که میتواند یک وضعیت تازه را تجربه کند، میتواند به وضعیت آشنای قبلی هم برگردد. چطور؟ خیلی ساده و بی سر و صدا، با تصمیم‌های ریز و روزانه، با مکالمه‌هایی که دوباره فشار می‌آورند، با مقایسه، با عجله، با درگیری‌های بیش از حد ذهنی. فرد هنوز فکر می‌کند در مسیر دریافت است، اما بدن کم کم بازگشت می‌کند. تنفس سطحی‌تر می‌شود، شانه‌ها منقبض می‌شوند. ذهن دوباره شروع به دویدن می‌کند. اینجا همان جایی است که جو دیسپنزا روی آن تاکید می‌کند: بدن زودتر از ذهن به گذشته برمیگردد و وقتی بدن به الگوی قدیمی برگردد، ذهن دوباره شروع می‌کند به این توجیه که باید بیشتر تلاش کنم، باید پیگیری کنم، باید کنترل کنم. اینها جمله‌های بدی نیستند، اما از یک وضعیت خاص می‌آیند، وضعیت فشار، و در این حالت فرد فکر می‌کند دارد فعالتر می‌شود، در حالی که در حال بستن مدار دریافت است. چرا؟ چون دریافت در بدن در بقا اتفاق نمی‌افتد. دریافت در بدنی اتفاق می‌افتد که در عین حرکت امنیت خود را حفظ می‌کند. اینجا یک سوء تفاهم رایج وجود دارد. بعضی‌ها فکر می‌کنند اگر آرام شوند، اگر عجله نکنند، اگر فشار نیاورند، همه چیز می‌ایستد، اما تجربه واقعی چیز دیگری نشان می‌دهد. وقتی بدن در وضعیت امنیت است، حرکت دقیق‌تر می‌شود، انتخاب‌ها تمیزتر می‌شوند، انرژی هدر نمی‌رود، فرد کمتر کار می‌کند ولی دقیق‌تر، کمتر حرف می‌زند اما به موقع، کمتر می‌دود اما به مسیر می‌رسد. اینجا همان نقطه است که دریافت از اتفاق به جریان تبدیل می شود. اما بیشتر آدم‌ها در همین نقطه عجله می‌کنند. می‌خواهند همین حس خوب را نگه دارند. می‌خواهند دوباره همان نتیجه را تکرار کنند. می‌خواهند از آن تجربه یک ابزار بسازند. و دقیقاً همینجا بدن دوباره وارد فشار می‌شود. بدن ابزار نیست. بدن جهت را نشان می‌دهد. وقتی بدن دوباره منقبض می‌شود، نشانه‌ها کم رنگ می‌شوند. همزمانی‌ها عقب می‌نشینند، فرصت‌ها دیده نمی‌شوند و فرد فکر می‌کند اثر از بین رفت، در حالی که اثر نرفته، فقط بدن دوباره به حالت قدیمی برگشته. سوال مهم اینجاست: اگر بدن کلید ماجراست،
چطور می شود این وضعیت را نگه داشت؟ آن هم بدون اینکه تبدیل به تلاش تازه‌ای شود. چطور می شود دریافت را به نوعی سبک زندگی تبدیل کرد؟ نه فقط یک تجربه هیجانی. و این دقیقاً همان جایی است که باید وارد لایه بعدی شویم. در بخش بعد به سراغ چیزی می رویم که معمولاً نادیده گرفته می شود. نقش انتخاب‌های خیلی کوچک در پایدار ماندن مدار دریافت. همان انتخاب‌هایی که به نظر بی اهمیت می رسند اما مسیر را عوض می کنند. جو دیسپنزا جمله‌ای دارد که اگر آن را واقعاً بفهمیم نیمی از مسیر روشن می شود. او می گوید اگر فقط در زمان مدیتیشن تغییر می کنی اما در بقیه روز همان آدم قبل هستی، همان احساسات گذشته را داری، بدنت دوباره به گذشته برمیگردد. مسئله دقیقاً در همین جاست. خیلی ها در یک تجربه قوی به نقطه دریافت می رسند. احساس رها شدن دارند، سبک می شوند، شفاف می شوند. اما چند ساعت بعد یا چند روز بعد همه چیز آرام آرام برمیگردد، چون زندگی روزمره هنوز با آن وضعیت هماهنگ نشده. دریافت وقتی فقط یک لحظه باشد زود تمام می شود، اما وقتی وارد رفتار روزانه شود شروع به ماندن می کند. و این دقیقاً همون جایی است که جو دیسپنزا روی آن تاکید می کند. بدن باید یاد بگیرد که در حالت جدید پایدار بماند، زندگی کند، نه فقط یک بار تجربه کند. اینجا دیگر بحث هیجان نیست، بحث استمرار است و استمرار از انتخاب‌های خیلی کوچک ساخته می شود. انتخاب‌هایی که به ظاهر اهمیت ندارند اما هر کدام یا بدن را در مدار دریافت نگاه می دارند یا اینکه آرام آرام به همان الگوی قدیمی باز می گردانند. این انتخاب‌های کوچک معمولاً جایی دیده نمی شوند. کسی برایشان کف نمی زند. کسی تو را به خاطرشان تشویق نمی کند. حتی خود آدم هم گاهی متوجهشان نیست. اما بدن همه آنها را ثبت می کند. مثلا صبحی که بیدار می شوی و قبل از چک کردن گوشی چند ثانیه مکث می کنی. به بدنت توجه می کنی. از خود می پرسی من چه حالی دارم؟ یا لحظه‌ای که می خواهی به کاری جواب بدهی و به جای عجله نفسی عمیق می کشی و صبر می کنی تا از جای آرامتری پاسخ بگویی. یا وقتی پیشنهادی می آید که از بیرون جذاب است اما در بدنت انقباض ایجاد می کند و برای اولین بار به آن انقباض احترام می گذاری. اینها تصمیمات بزرگی نیستند اما هر کدام پیامی مستقیم به سیستم عصبی می فرستند. پیام این است: من عجله‌ای ندارم، من مجبور نیستم، من می توانم انتخاب کنم. جو دیسپنزا دقیقاً به همین نقطه اشاره می کند وقتی می گوید بدن باید از حالت واکنش به حالت انتخاب منتقل شود تا وقتی واکنش هست زندگی از بیرون هدایت می شود. اما وقتی انتخاب وارد می شود دریافت شروع می کند به پایدار شدن. خیلی ها فکر می کنند پایدار ماندن دریافت به تمرینات طولانی مربوط است، در حالی که بیشتر به هماهنگی لحظه های روز تو مربوط است. اینکه بعد از یک تجربه خوب زندگی چطور ادامه پیدا می کند؟ آیا دوباره به همان شتاب قدیمی برمی گردد؟ آیا دوباره بدن وارد حالت آماده باش می شود؟ آیا دوباره همه چیز باید سریع و فوری حل شود؟ یا آرام آرام ریتم تازه‌ای شروع می شود؟ ریتمی که در آن بدن کمتر منقبض می شود، ذهن کمتر می دود و تصمیمات از جای شفافتری می آیند. در این مرحله خیلی وقتها نتیجه بیرونی هنوز تغییر نکرده. پول ممکن است هنوز نیامده باشد. گره ممکن است هنوز باز نشده باشد. شرایط ممکن است هنوز همان باشند. اما یک چیز عوض شده: نحوه بودن تو در همان شرایط. و این دقیقاً همان جایی است که دریافت از یک اتفاق به یک مسیر تبدیل می شود.
وقتی این مسیر شکل میگیرد نشانه ها خودشان ظاهر میشوند، نه به عنوان معجزه بلکه بیشتر به عنوان پیامد طبیعی یک بدن هماهنگ و یک ذهن آرامتر. اما پیش از رسیدن به نشانه ها یک مانع مهم وجود دارد که خیلی ها را دوباره به نقطه قبل برمیگرداند. مانعی که اغلب دیده نمی شود و دقیقاً در لحظه های عادی زندگی فعال می شود. وقتی بدن از حالت بقا خارج شد و برای اولین بار طعم امنیت را چشید، کار اصلی تازه شروع می شود. راهکار اصلی ساده تر از چیزی است که فکر می کنیم. دریافت پایدار با کار اضافه ساخته نمی شود. با انتخاب های درست در لحظه های عادی زندگی ساخته می شود. همان لحظه هایی که کسی نگاه نمی کند، نتیجه هنوز دیده نمی شود و وسوسه برگشتن به الگوی قدیمی زیاد است. در این نقطه 3 انتخاب ساده تعیین کننده اند. اول، سرعت. وقتی بدن وارد مدار دریافت می شود، اولین واکنش درست این است که سرعت زندگی کمی پایین بیاید. نه به توقف کشیده می شود و نه وارد حالت انفعالی می شوی. فقط عجله‌های عصبی حذف می شوند. اگر بعد از یک تجربه خوب زندگی دوباره با شتاب قدیمی ادامه پیدا کند، بدن پیام می گیرد که همه چیز دوباره اضطراری شده. اما وقتی سرعت کمی کاسته می شود، بدن می فهمد که قرار نیست دوباره بجنگد. دوم، تصمیمات کوچک. دریافت در تصمیمات بزرگ شروع نمی شود، در تصمیمات ریز تثبیت می شود. اینکه به چه کسی جواب می دهی، کجا نه نمی گویی و چرا، کجا خودت را مجبور می کنی و کجا اجازه می دهی. هر تصمیم کوچک یا مدار دریافت را تقویت می کند یا آرام آرام از آن خارج می کند. جو دیسپنزا بارها به همین نقطه اشاره می کند. بدن از طریق تجربه های روزمره یاد می گیرد، نه از طریق جملات زیبا. و سوم، نحوه واکنش به نرسیدن موقت. این مهمترین بخش است. در مسیر دریافت اگر نتیجه هنوز نیامده اما فرد دیگر فرو نمی ریزد، برای اینکه درونش همچنان پایدار است، وقتی نرسیدن باعث برگشتن اضطرار نشود، بدن در همان مدار میماند و این دقیقاً همان جایی است که دریافت از یک اتفاق کوچک به یک جریان تبدیل می شود. نشانه ها از کجا می آیند؟ نشانه ها همیشه بیرونی نیستند و معمولاً با چیزهای ظریف شروع می شوند. فرد متوجه می شود بعضی تصمیم ها راحت تر گرفته می شوند، بعضی تماس ها بدون فشار برقرار می شوند، بعضی مسیرها که همیشه بسته به نظر می رسیدند باز می شوند، بعضی آدم ها خود به خود کنار می روند و بعضی فرصت ها بی دعوت ظاهر می شوند. اینها همیشه به شکل انفجاری نیستند و اغلب کاملا هماهنگ رخ می دهند. نکته مهم اینجاست که نشانه ها وقتی می آیند که فرد دیگر دنبال نشانه نیست. وقتی ذهن دست از چک کردن برداشته و بدن هنوز گشوده است. این همان نقطه است که خیلی ها بعدها می گویند خودم هم دقیقا نفهمیدم از کجا شروع شد. چون شروع از فکر نبوده، از وضعیت درونی تو بوده.